سلام به بچه‌های ناز و قشنگ توی خونه. حال و احوالتون چطوره عزیزای من؟ خوبین؟ امیدوارم که تا الان که اومدید و پای تلویزیون نشستید روز خوبی رو گذرانده باشید و همتون سالم و سرحال باشید. لابد همتون منتظرید تا ببینید که امروز اینجا قراره چه اتفاقی بیفته. بچه‌ها خودمونیم. من هم مثل شما منتظرم و دوست دارم که برنامه امروز زودتر شروع بشه تا ببینیم که چه اتفاقی میفته. پس من زیاد وقتتون رو نمیگیرم تا اینکه با هم بریم و ببینیم که موضوع از چه قراره. آماده این؟ پس بریم بقیه برنامه رو ببینیم. هپلف اومده اینجا دیروز نقاشی کشیده و وسایلش هم جا گذاشته. بعدم میگه که نمیدونم اینا کجاست، گم شدن. بابا هپلف چی کشیده؟ هپلف سلام، صبح بخیر. سلام، صبح بخیر. بهت سلام میکنم. سلامت کو؟ نمیخوای جواب بدی؟ سلام به بچه ها که هستم مثل گل ها. آی دخترا، آی پسرا، چطور احوال شما؟ سلام وظیفه ماست. مثل گلها چه زیباست. مبادا که یادت بره، با زبون با سره. بلند بگو تو سلام، این ادب یک کلام. سلام یا درود با لبخند، بشنو تو از من این پند. سلام مطکان جونم، ببخشید خواب بودم، تو خواب و بیداری بودم، نفهمیدم. حالا الان بیداری؟ آره دیگه بیدارم دیگه. صدام کردی الان بیدار شدم. حالا بگو ببینم چی کارم داشتی؟ صدات کردم بیای وسایلتو جمع کنی. خب گم میشن دیگه، دوباره لازمشون داری. دیروز اومد اینجا نقاشی کشیدی، همشو یادت رفت. اوهو چقدر مرتبه. یعنی اینا رو من جمع کردم. کاش یکم زودتر بیدارت میکردم، صدات میکردم، میماده فقط اینا رو میدیدی که چجوری پخش و پلا بودن. حالا شما جمع کردی زیادم واجب نبودا، بیزاشتی همونجوری میمون. وا یعنی چی؟ یعنی همینجوری میذاشتم همینجوری ولو میبودن؟ آره مگه اشکالی داره؟ ای بابا نمیشه که هپلف جان، شلخته نباش دیگه. کاری نداشت که با شما میذاشتی اینجا میموند، یه ذرم هوا میخوردن واسه خودشونم. هوا میخوردن؟ دیگه هوا میخوردن. تنبل بازی بذار کنار دیگه هپلف. آخه تنبلی نی، ولی خب میمونه اینجا. بیا جمعشون کن ببرشون خونه. بیا الان که نه، الان مجگان جونه، الان نه. الان میخوام برم صبحونه بخورم. بعدش چی؟ بعدش هم که چیکار میخوام بکنم؟ بعدش هم میخوام برم نهار بخورم دیگه. بعدترش ولش کن. حتما بعدش هم میخوای استراحت کنی یا چرت بعد نهارتو بزنی؟ اوه
خیلی زرنگ شدی و از کجا فهمیدی؟ آره دیگه تازه بعد از که میخوام چرت بزنم بعدش بیام دوباره نقاشی بکشم چه کاری جمع کنم ولش ای بابا کن. اینی که الان تو داری میگی میشه تا عصر. اون وقت اینا همینجوری اینجا بمونه تا عصر. عجبا انتظاراتی داری ها. یعنی من دوباره اینا رو میخوام دوباره جمعشون کنم. پلف جان شما باید عادت کنی وقتی از یه چیزی استفاده میکنی بعدشون رو مرتبش کنی بذاری سر جاش. خیلی سخته مچکان خیلی سخته. آخه کجاش سخته؟ شما باید اراده کنی بعدش هم میفهمی که چقدر راحت و آسونه. آخه اگه میشد مچکان. چی میشد؟ که همه چیز که برم داشتی پا داشت خودش میرفت. بازم خیال بافی کجا میرفت؟ خب میرفت سر جاش دیگه. یعنی هر چیزی که شما استفاده میکنی بعدش خودش پا در میآورد میرفت سر جاش. آره؟ آخه اگه میشد. واقعا که پلف از دست تو. اینو همه میدونن تو کتابا میخونن بچه خوب منظمه تنبلیاش خیلی کمه دفتراشو جمع میکنه این همه رو اون میدونه جای کتاب رو میدونه میذاره تو کتاب خونه یک بچه مؤدب همیشه هست مرتب. چی میشد آدم آرزو میکرد؟ چه آرزویی؟ آرزو میکرد که هیچی رو نذاری سر جاش. پلف اون وقت فکر کردی که چی میشه؟ چه اتفاقی میفته؟ نه دیگه همه چی خوب میشه. چه اتفاقی میفته؟ مثلا پلف همین کتاب که داشتم میخوندم مثلا من کتابو بخونم بعدش یهو پرتش کنم یه جایی که اصلا نتونم بعدش پیدا کنم. آفرین خیلی خوبه. ای بابا خوبه چیه؟ چی خوبه پلف؟ اوف دیگه این همه را نری بذاری تو کتاب خونه دیگه. مثال کتاب حالا نه مثلا پلف تو گشنته؟ اوی آره واقعا داره گشنم میشه. بیا حالا گرسنت شد. پلف بذار مثالمو بزنم. بگو خب. داشتم میگفتم مثلا تو گرسنته خب میری سر گاز بعد میبینی توی قابلمه چه غذای خوبی بعد گشنته خب میری یه ظرف برداری که غذا بکشی بخوری بعد میبینی ظرفا نیست اون موقع چیکار میکنی؟ اینکه کاری نداره با دست میخورم. آبگوش باشه چی؟ اون موقع چیکار میکنی؟ آبگوش باشه؟ تو نگران هپل نباش هپل گرسنه نمیمونه یه جوری بالاخره اونم میزنی. آره خب این مثالم نشد. یه مثال دیگه پلف فرض کن گشنت شد خب الان گرسنته میری در یخچال باز میکنی بعد به جایی که توی یخچال غذا و خوراکی ببینی کتاب و دفتر میبینی اون موقع چیکار میکنی؟ همچی میگه انگار داره 20 ساله میپرسه کاری نداره میرم سر کتابخونه تو کتابخونه غذا رو میبرم اونجا بالاخره اونجا میخورم. پلفش اینقدر شوخی نکن دیگه یه ذره جدی باش. خب باشه بفرمام. واقعا چیکار میکنی؟ واقعا نمیدونم قصه میخورم. نه ولش کن اصلا دیگه از این مثالا نزن من ناراحت میشم اصلا نمیتونم طاقت ندارم. شکمو ببین وقتی گرسنت میشه اینجوری میگی خب باید تو همه چیز اینجوری باشی نه فقط واسه غذا خوردن. آره باشه یه مثال دیگه بزن. پلف تا حالا نشده که دنبال جورابات بگردی؟ چی شد؟ من کل نصف عمرم دنبال جورابام میگردم. خب اونا رو کجا پیدا میکنی؟ آفرین این سوال خیلی خوبی بود. اکثر موقع یا توی یخچال یا توی زیر بالش یا تو گلدون یا تو کابینت. تو کابینت؟ تو کابینت جوراباتو پیدا میکنی؟ آره.
پلف جورابات کثیفه، اونا رو میذاری تو ظرفا؟ نه خیالت راحت، ظرفا رو برداشتم، ظرفا رو همه رو گذاشتم تو کمد. تو کمد پلف کمد جای لباس. آره بازم خیالت راحت، چون لباسارم برشم گذاشتم روی میز ناهارخوری. پلف لباساتو گذاشتی رو میز ناهارخوری؟ آره. لابد غذاتم توی تخت خوابت میخوری؟ وایسته ببینم مگه تو از کجا میدونی دوربین گذاشتی؟ پلف واقعا راست میگی؟ تو تخت خوابت غذا میخوری؟ آره دیگه، سفره انداختم نترس، سفره پهن کردم تمیز. پلف جان تخت خواب برای خوابیدنه، اگه اونجا بخوای غذا بخوری که تخت خواب کثیف میشه. نه گفتم که یه سفره پهن کردم خودمونی، میرم روش قشنگ غذا رو بندم میخورم نمیریزه. وای باید دستتو پلف. تعریف کن دیگه چیکار میکنی؟ نه دیگه تو همینجاست که خودت میدونی الان حالت خوب نیست دیگه. توی کابینه جوراباتو میذاری، تو کمد ظرفاتو میذاری، لباساتو روی میز ناهارخوری میذاری، غذاتم تو تختت میخوری. عالی هستن. عالیه؟ پلف هر چیزی رو باید جای خودش بذاری. اصلا به من بگو چرا این کارا رو میکنی؟ کدوم کارا؟ همین کاری که گفتی، تو رخت خواب غذا میخورم، لباسم رو میزه، هیچی رو سر جاش نمیذاری، همین چیزا دیگه. یعنی کار من اشتباهه؟ تازه میپرسه کار من اشتباهه؟ مشکن با کی بودی اونجا داشتی صحبت میکردی؟ هیچی، منو نگاه کن، اونو ولش کن. حالا بگو چرا این کارا رو میکردی؟ آخه اینجوری آسون تره. پلف جان آسون تره چیه؟ همه کاری آسون که درست نیستن. تو باید فکر کنی ببینی چه کاری درسته چه کاری اشتباهه، قبل هر کاری باید فکر کنی. مشکن جونم من میخوام خوب باشم دیگه، نمیخوام اینجوری باشم، چی کار کنم؟ یه سوال. بله. ببین اسم تخت خواب روشه، روی تخت خواب چی کار میکنن؟ روی تخت خواب؟ آره روی تخت دیگه خواب میخوابن. خب تو چی کار میکردی؟ من آخه میدونی هم روی میزم پر وسایل توی کمدم بود، خیلی شلوغ بود. خب پلف بهتر نبود که اولش روی میز قشنگ تمیز میکردی تا برای غذا خوردن جا باز کنی، روی میز بتونی غذا بخوری؟ آره بهتر بود. حالا چیکار کنم؟ بذار بهت میگم که چیکار کنی. اول از همه اینکه باید بدونی منظم و مرتب بودن چه حس خوبی به آدم میده. جدی؟ بله. یعنی منظم و مرتب بودن آدمو شاد میکنه؟ آره ببین وقتی که میبینی همه جا هر چی که دور و برته همه چی تمیز و مرتبه، اون موقع احساس رضایت میکنی، احساس راحتی میکنی، احساس شادی میکنی. فهمیدی؟ نمیدونستم آدم شاد میشه. آره. مگه میشه آدم با کار کردن شاد بشه؟ میشه؟ ببین مثلا موقعی که میخوای کار کنی، خونت رو تمیز کنی، سعی کن اون موقع رو شادش کنی. آره مثلا یه موزیک خوب بذاری، یه موزیک شاد. موقعی که مثلا داری همه جا رو تمیز میکنی یه موزیک شاد گوش بدی، بعد باهاش برقصی یا آهنگ شاد بخونی. اینجوری میتونی از تمیز کردن لذت ببری. مگه میشه آدم کار کنه لذت ببره بخنده نمیدونم این چیزا بشه؟ میشه؟ خب تو باید مثبت فکر کنی. اگه وقتی فکر کنی که من بعد این همه کاری که میکنم یه خونه تمیز دارم، همه چی مرتبه، خب آره. اینه که متوجه شدم. دیگه چی کار کنی؟ مثلا وقتی میخوای یه کار جدیدی رو شروع کنی اولش قشنگ دور و برت تمیز کن.
یعنی 2 تا کار انجام بدیم؟ بازم تنبلی هپلف. نه ببخشید، بگو. مثلا فرض کن تو میخوای نقاشی بکشی. اول خوب همه جا رو قشنگ دور و برت تمیز بکن و وسایل نقاشی تو بیار. بعد شروع کن به نقاشی کشیدن. بعد از اینکه تازه نقاشیدم کشیدی اونا هم تازه جمع کن. این که خیلی خوبه که. من که گفتم اصلا سخت نیست. خب دیگه مثلا وقتی که میخوای کار کنی زیاد کشش نده. کشش نده یعنی چی؟ یعنی مثلا وقتی میخوای اتاقتو تمیز کنی زود تمومش کن. آها آره، یعنی کشش تون کار کنم. دقیقاً تون انجامش بده. مثلا اگه تو بخوای تمیز کردن اتاق خوابتو 3 روز طول بدی، اون وقت اون جاهایی که تمیز کردی خب کثیف میشه دوباره. عجب مچکن چه چیزایی بلدی یا مچکن. تازه هپلف یه چیز دیگه، تو میتونی توی تمیز کردن اتاقت یا هر کاری خب گروهی انجامش بدی، یعنی که از دیگران کمک بگیری. بابا آخه من که تو خونه تنهام کسی رو ندارم که. پس من چیم اینجا؟ دوستتم دیگه. بله اگه به هم بگی حتما کمکت من میکنم. کمک میکنی؟ بله دوست به این خوبی دارم. آفرین به تو. یه دوست خوب و مؤدب، منظم و مرتب، اون همیشه مهربونه، لباش همیشه خندونه، دوستی خوب و نمونه، تو کار تنها نمونه، یه دوست خوب و عالی، تو سختی و تو شادی، با کمک دوست گل خونت میشه دست گل. اوه چقدر خوب. خب بیا حالا شروع کنی. چیو شروع کنی؟ قرار با هم خونت رو تمیز کنیم دیگه. اوه الان؟ بله همه الان. تنبلی بسته دیگه هپلف. اوه نه حتی شما بگی قربان. شما فرمانده مچکن فرمانده. آفرین به این دوست خوب حرف گوش کنم. بریم خونه رو تمیز کنیم. بذار اینا رو هم برات بیارم. داشتم میخوردم زمین رو. مراقب باش. خب بچه های گل تو خونه، من دوباره برگشتم. اتفاقات امروز رو دیدین؟ وای بچه ها، امروز هپلف چه کارایی که نکرده بود. ولی خب خدا رو شکر متوجه شد که کارش اشتباهه و با راهنمایی‌های مژگان به فکر جبرانش افتاد. بچه ها این خیلی خوبه که اگه آدم اشتباهی میکنه و بعد متوجه میشه جبرانش کنه. من که مطمئنم که شما اولا اصلا کار اشتباهی نمی کنید. اگر هم یه کار کوچولوی اشتباه انجام دادید سریع به فکر جبرانش هستید. خدا رو شکر. بچه ها جون موافقید تو آخر برنامه با هم یه دعای کوچیک بکنیم؟ بله میدونم که همتون موافقید. پس همه با هم چشامونو ببندیم و سرهامونو خم کنیم و با هم دعا کنیم. خدا جون شکرت میکنم به خاطر این روز قشنگ و شکرت میکنم به خاطر این ساعت و این لحظه. پدر جان تو این توانایی رو به ما بده که همیشه در راه تو قدم برداریم و تو رو خوشحال کنیم. در نام عیسی مسیح آمین.